چی شده؟ همه چی خوبه؟ الان میام. چی شده؟ مشکلی پیش اومده؟ ببینین، تازه از بیمارستان مرخص شدین، خودتون رو ناراحت نکنین، دوباره حالتون بد میشه. اصلا چرا انقدر بهش فکر میکنین؟ تو از جون من چی میخوای ها؟ دیگه حوصله کسی رو ندارم. تو همه دنیا فقط همینجا رو داشتم که با خیال راحت می اومدم عزا می گرفتم، ولی به خاطر تو اینجام نمیتونم راحت باشم. هر موقع نگاه می کنم اونجایی. از این به بعد هر وقت من اینجام به خاطر خدا تو نیا. الانم لطفاً تو برو یا اینکه من میرم. نه خواهش میکنم وایسین. من فقط میخواستم حالتون رو بپرسم، هیچ منظوری نداشتم. نگران نباشین، من الان میرم. باشه؟ میرم. فشارش خیلی بالاست. برای زن باردار این اصلاً خوب نیست. فشار بالا برای بارداریش مشکل ایجاد میکنه. پس لطفاً نذارید نگران بشه. خیلی مواظبش باشید. خانم دکتر، گاهی تحمل بعضی چیزا خیلی برام سخت میشه. با زن اولش زندگی میکنیم. وقتی شوهرم میره پیشش نمیتونم تحمل کنم. خود به خود فشارم بالا میره. واقعا دست خودم نیست. ببینین، این مسئله شخصی خودتونه. براش یه راه حل پیدا کنین. ولی بهتره به خودتون نگرانی راه ندین. برای پیچ خوردن پاش دارو نوشتم. اینو بخوره تا چند روز دیگه خوب میشه انشالله. ممنون. من واقعا نمیفهمم داری چی کار میکنی. مونا، تو خودت خوب میدونی که این بچه چقدر برامون مهمه، ولی داری جونشو به خطر میندازی.
مگه عمدن کردم؟ خودت میدونستی. از شرایط زندگی من خبر داشتی. ولی به خاطر لج و لجبازی گفتی ازدواج کنی. حالا چرا اذیت میشی؟ اون موقع بیچاره بودم. الانم بیچارم. ببین مونا، همه چی طبق میل تو پیش نمیره. اونم زن منه. زن اولم. زنی که بهش ظلم کردم و الانم عذاب وجدان دارم. اونم به من نیاز داره. شاهمیر لطفاً شنیدی که دکتر در مورد شرایطم چی گفت؟ تا وقت زایمانم پیش من از آزرا حرف نزن. با وجود این که همه چی رو میدونستی، این عکس العملات برام عجیبه. اصلا رو چه حسابی باید تو این خونه زندگی کنی؟ من از تصمیمم پشیمون نیستم. تنها زندگی میکردم. تو با مادر و اون زن عزیزت راحت زندگی تو میکردی و عشق دوبارت شعله پر میشد و بعدش من باید چی کار میکردم؟ میبینی؟ خودت هم میدونستی که این اتفاقا میفته. با این حال بازم حساسیت الکی به خرج میدی. گفتم که شاهمیر من مجبورم. اصلا بهش راستشو بگو. تو چرا میری پیش اون؟ به خاطر دلت یا به خاطر عذاب وجدانت؟ همزمان نمیتونی 2 زن و دوست داشته باشی. این احساس همدردیه. این حس پشیمونیه، نه عشق. تا آخر عمرت شاهمیر نمیتونی خیانت تو فراموش کنی. خدای من اینو قبول کردم که یه دوست خائنم. تو هم اینو قبول کن که یه شوهر خائنی و تمام. اینجا بشین. فشارش خیلی بالا بود. پاشم که پیچ خورده. همین. کاش بالا 2 اتاق بسازیم. خونه رو بکنیم بیمارستان. چون 2 زنت نوبتی دارن میرن بیمارستان پسره. اینجوری دکتر 24 ساعته پیششونه. به نظرت خرجمون کمتر نمیشه؟ چی براتون بپزم؟ چی میل دارین؟ بگید من براتون میارم. شاهمیر واسه خونه یه خدمتکار بگی لطفاً. هوی خانوم، ما راست نداریم خدمتکار بیاریم. عروسامون کار میکنن. چرا؟ دختراتون نمیتونن کار کنن؟ نه خیر، دختر مال خونه مردمه. واسه همین کار نمیکنه. عروسه که صاحب خونه میشه، میفهمی؟ لطفاً با من آروم صحبت کنین. من چند روزه دارم خیلی کوتاه میام. و در ضمن خیلی خوب میدونم که عروسا چقدر صاحب خونن. لازم نیست همیشه شما حرف آخر رو بزنین. از کجا معلوم که همه حرفاتون درست باشه؟ پاشو برو تو اتاقت. پاشو. تو ساکت باش، هیچی نگو. اون یکی زنتم پرو کرده بودی با این کارت. حالا هم نوبت اینه. تازه اولشه. یه روز مثل گرگ به هم حمله میکنه. مونا ساکت، برو تو اتاقت. میخوام یه چیزی بهت بگم. پاشو برو تو اتاقت لطفا. من درک نمی کنم چرا شما مردم مادر و خواهراتون رو ساکت نمی کنین؟ همیشه باید زن بدبخت سکوت کنه؟ منو ببین خانوم، من آزرا نیستم که شوهرشو ازش بدزدی و بزنی به چاک. منم آزرا نیستم. خب که شما به هم توهین کنین و منم ساکت بمونم. گوش کن دختر، اگه الان تو این 4 دیواری هستی همش از صدقه سری منه. اگه بخوام همین الان از این خونه بیرونت میکنم، فهمیدی؟ نه بابا،
منم مفت و مجانی اینجا نیومدم. شاهمیر پول من و خرج عروسی دختر شما کرده. خب وظیفش بوده، چرا خرج نکنه؟ ها؟ فقط باید خرج تو بکنه؟ عروسی خواهرش بوده، در نبود پدرش اون سرپرست ماست. فکر کردی حالا که زنش شدی از خانوادش دست میکشه؟ تو کی باشی که بخوای منت بذاری؟ منم زنش هستم. باید بگم که زن دوم چیزی نیست جز پشیمونی. کافیه دیگه. لازم نکرده فوری جواب این حرفو بدی. لطفاً بیا بریم، میخوام باهات حرف بزنم. بی برو تو لطفاً بذار کنار. همین مرده مثل تو هستن که زناشونو پر رو میکنن. لازم نیست هی بگی لطفاً. موهای این بیچشم رو بگیر و بکشونش تو اتاق که بچه منم سقط بشه و تمومه ها. بعدش هم شما و دختراتون پولشو خرج کنین. چرا خرج نکنم؟ من مادرشم. مادر بودن به این معنی نیست که خونشو بکنی توی شیشه. از خونه من گم شو، بیرون زود باش. نخیر نمیرم، اینجا خونه شوهرمه. لطفاً بسه. حداقل مامان شما ساکت باشی. آفرین شاهمیر، آفرین. مادرتو تنها گیر آوردی، با زنت همدست شدی که عذابم بدی. تو میتونی ساکت چی؟ برو تو اتاق. بس دیگه، برو. هیچ جا نمیرم. این حرفایی که امروز به هم زدین رو بار آخرتون باشه. دفعه بعدی که خواستین بهم توهین کنین یادتون نره که منم توی دهنم زبون دارم. اون قشقرقی که آزرا راه انداخت من بهترشو بلدم. دیگه نبینم به خاطر عروسیم با شاهمیر بهم تیکه بندازین. شما خیلی پاک و معصومم نیستین. یه چیز دیگه، اینو فراموش نکنین که من برعکس آزرا خوب بلدم چجوری حق و حقوقمو پس بگیرم. بس دیگه، به مامان بی احترامی نکن. چیه؟ تو به مامانت بگو احترامشو نگه داره، چون من نمیتونم جلوی زبونمو بگیرم. یه چیزی میگم شر به پا میشه. معذرت میخوام، لازم نیست جذبه به خرج بدی. من نمیتونم کلفتی این خونه رو بکنم. براش خدمتکار استخدام کن. دختراش برن تفریح و عروساش کارای خونه رو انجام بدن. مادرایی مثل شما فقط به فکر دختراشون هستن و تمام. نمیتونی خوشحالی پسرتو ببینی؟ قبل از اینکه بخوای برای من قلدر بازی در بیاری یه چیزی رو خوب به یاد داشته باش. به من یکی نمیتونی زور بگی. کافیه دیگه. اینجا خونه یه شوهرمه، حق دارم غذا بخورم. خب برو از خودش بخواه، به من چه ربطی داره؟ میخوام، معلومه که میخوام، حق خودمو میخوام. اگرم به هم نده میکشونمش دادگاه، فهمیدی؟ دیگه نبینم به من دست بزنی. دیدی پسرم، دیدی؟ خوب شد که با چشمای خودت همه چیه دیدی. میبینی دوتا زنت چطور به ام بی احترامی میکنن؟ به این دوتا زنت بگو تا وقتی دخترام بیان منو تحمل کنن. بعدش دیگه تو میدونی و این خونه زندگیه. ای خدا، این چه مصیبت. بس مامان جان، بس حالت بد میشه. بد شده پسرم، وای سرم داره گیج میره، وای سرم. شما دوتا از اینجا گم شین، اینجا نبینمتون. بیا مامان جان، بیا قربونت، بیا اینجا بشین. وای سرم، نه پسرم دیگه نمیتونم تحمل کنم. وای سرم. فکر کنم رفته پایین. شایدم خوابیده. خدا کنه ازم ناراحت نشه که اومدم اینجا. خب ناراحت بشه. من تا کی باید خودمو توی خونه حبس کنم؟
چند لحظه پیش نشنیدم چی گفتی. چیزی شده؟ یه چیزی برای خوردن داریم؟ تو خونه که چیزی نیست، ولی از بیرون براتون میگیرم. خب چی دوست دارین؟ هرچی، فرقی نمیکنه. شما اینجا منتظر بمونین. من زود برمیگردم. معذرت میخوام مونا. راستشو بخوای فکر نکنم تو این خونه دیگه رنگ آسایش ببینیم. دکتر بهت گفت که به من آرامش بدی، نه استرس و اضطراب. من که بهت گفته بودم. نگفتم نه یا تو این خونه؟ بهت گفتم اینجا خبری از عشق و محبت نیست، ولی به حرفم گوش ندادی. چرا رک نمیگی که رفتار مامانت باعث میشه مهر و محبتی در کار نباشه؟ نمیدونم چند تا بیماری روحی داره. حریص بودن، خودخواهی، خودشیفتگی و خدا میدونه چند تا چیز دیگه. آخه مونا، تو چرا آمدی اینجا؟ به خاطر عشقم به تو. میخواستم تو رو مثل یه شیء گرون قیمت کنار خودم نگه دارم. همش از این میترسیدم که مامان تو رو از من بگیره بده دست آزرا. زن دوم از زنای دیگه نمیترسه. ترس اون از اینه که شوهرش برگرده پیش زن اولش. مونا، تو منو دوست داری نه؟ نترس. عشقت همیشه منو کنارت نگه میداره. هرچی که دیدم براتون گرفتم. بشقاب نداری؟ الان میارم. شروع کنین. راستشو بخواین نمیدونستم که تون دوست دارین یا شیرین. هر دو رو دوست دارم. ولی من شیرین دوست دارم. زندگی همیشه تلخه، حداقل دیگه غذا شیرین باشه. شاید با خودتون فکر کنین این زن چقدر گرسنه است. خب همه گرسنه نمیشن. چه اشکالی داره؟ یکی گرسنه محبته، یکی هم آرامش، یکی هم گرسنه احترام، یکی هم وفا. شما چرا خودتون رو ناراحت میکنی؟ چرا این کارو نکنم؟ وقتی همه دارن ناراحتم میکنن. موضوع رو عوض کنی؟ شما با کی زندگی میکنین؟ مامان، بابا، خواهر، برادر؟ چی شده؟ دوست ندارین در این مورد حرف بزنین؟
واقعا حس نکردین دارم اذیت میشم؟ فکر کنین کسی رو ندارم. تنهایی من همش تقصیر خودمه. خودم همه چی رو رها کردم. پس لطفاً دیگه این سوالو نپرسین. ببخشید، فکر کنم سوال اشتباهی پرسیدم. روزا هر چقدرم که گرم باشه ولی شبای این شهر خیلی سرده. اهل کدوم شهر هستی؟ من اهل پاکستانم. غذا خوشمزه بود؟ آره، خیلی ممنونم. الان که برام غذا آوردین فهمیدم که چرا بعضیا دزدی میکنن. گوش کنین لطفا. با این حرفا خودتون و منو شرمنده نکنین. با دیدن شما بعد از مدتها صدای خودم رو شنیدم. وگرنه سکوت همدمه، روز و شبمه. چیزی گفتی؟ میخواستم دوباره در مورد خانواده‌تون بپرسم ولی یادم اومد که اذیت میشین. خوبه. راستی داروهاتون رو گرفتین؟ آره، اون گرفت. شوهر مونا. شما سنتی ازدواج کردین یا عاشقانه؟ عاشقانه. میدونین چیه؟ مامانم از این ازدواج راضی نبود. اون همیشه از عشق و علاقه من به شاهمیر خیلی ناراحت بود. خیلی رنج میکشید وقتی میدید عاشق پسر زنی شدم که تو کل زندگیش اذیتش کرده بود. این شوهر مونا هست، شاهمیر. اون پسر عممه. مونا رو که دیدی ها؟ دوست بچگیامه. ما هر دقیقه و هر ثانیه با همدیگه بودیم. اون مونا صاف تو چشمام نگاه کرد و همه چی ما ازم گرفت و رفت. کجا رفت؟ اون که هنوز پیشته. میدونین کجاست؟ تو اتاق من. دیوارای اون اتاق عشق شاهمیر به منو دیدن. هر کلمه عاشقانه شاهمیر رو اونام شنیدن. حتی بیوفایی اونو هم حس کردم. به خدا قسم دلم اونقدر از قصه پره که تعجب میکنم پس چرا از شدت قصه نمیترکه. منم اونقدر قصه دارم که متعجبم چرا هنوز دق نکردم. تو هم؟ تو چه قصه ای داری؟ گیر افتادم.
مثل من. شما چی میخواین؟ من میخوام که شاهمیر دوباره عاشقم بشه، مثل قبل از ازدواجمون. میخوام اونو ول کنه، برگرده پیشم و بگه آزرا من بدون تو میمیرم. بعدش؟ بعد من بهش بگم ولی من اصلا دوستت ندارم، حتی یه لحظه هم بهت فکر نکردم، هیچ وقت. دلم میخواد بهش بگم تو رو نمیخوام، یکی دیگر رو دوست دارم. بعدش؟ با چشمای خودم شکستنش رو ببینم، بهش بگم برو منو فراموش کن. زندگی واقعی مثل داستانا نیست، ولی تقدیر که هست. مگه نشنیدی که میگن تاریخ دوباره تکرار میشه؟ اگه خدا بخواد هر چیزی ممکنه. مثلا شاهمیر مونا رو ول کنه و دوباره برگرده پیش من. بچه اون منای خائن درست همون جوری بمیره که بچه بیگناه من مرد. چرا خدا همه چی بهم داد و دوباره ازم پسشون گرفت؟ عشقم و مادریمو چرا همش منو امتحان میکنه؟ گوشیمه داره زنگ میخوره؟ نه گوشیتون نیست، زنگ در خونتونه. آره دوستمه، هر وقت که میخواد بیاد اینجا قبلش حتما به هم زنگ میزنه. اوه چقدر تماس بی پاسخ دارم. میبینمت. چیه خیر باشه؟ چرا اومدی؟ داداش دلیل خاصی نداره، اومدم دیگه. الانم خیلی گشنمه. نهار فقط بیسکویت خوردم. داداش تو که خوب میدونی چیزی توی خونه نیست که بخوام برات بیارم. میخوای بریم؟ نه داداش، حوصله بیرون رفتن رو ندارم. همینجا یه چیزی سفارش بده بیارن دیگه. باشه. یه چیزی میخواستم بهت بگم. خاله تماس گرفته بود. اونا دوباره اذیتش میکنن.
میگفت که زندگی اونجا براش خیلی سخت شده. من اونا رو میکشم. آروم باش. خاله واسه همین بهت نمیگه دیگه؟ خب حالا چی میگفت؟ هیچی. 2 برادرها چند بار رفتن اونجا و پسرشون از همسایه‌ها پرسیده که تو کجایی. خاله که رفته بیرون اونو تعقیب کردن. حالا چی میگی؟ اونم بیارم اینجا؟ نه اصلا. نمیخوام اونم مثل من اینجا زندونی بشه. دیگه چه خبر داداش؟ عاشق شدی یا عاشق کردی؟ لطفا مزخرف نگو. بیا خرجی این ماهته. داداش هنوز پول ماه قبل مونده. من که خرجی ندارم. واسه همین فکر کردی که برای دیگران خرج کنی؟ واسه مامان فرستادی؟ خدا رو شکر عمو 4 تا مغازه تو کراچی داشت، وگرنه تو این شرایط هزینه زندگی سخت به دست میاد. اگه تو حیدرآباد بود ازتون گرفته بودنش. حتما به خاله زنگ بزن. باشه زنگ میزنم. مامان بیچاره منم اصلا آرامش نداره. حالا اینو بگو، از اون چه خبر؟ از کی چه خبر؟ همون همسایه روبرویت که خیلی درگیرشی از اونجا اومدی؟ اون بیچاره گرسنش بود، منم براش غذا بردم. همین. میخوای بگی که الان نفقه اونو تو میدی؟ داداش به خاطر انسانیت براش غذا بردم. حالا چی شده مگه؟ شاهمیر، شاهمیر، نکنه منو بازی داده. یعنی وقتی من خوابم میره تو آغوش زنش. اون هیچ وقت عشق اولشو فراموش نمیکنه. با قاب عکسای قدیمی